این هتل بزرگ کلاک امره، خیلی فوق العاده زیباست و این فستیوال در واقع در اینجا قرار داره. این سالن هم که میبینید نویسنده ها و اینا میان اینجا میشینن صحبت میکنن و بعد مردم میان کتاباشون رو میخرن و اونجا تو اون غرفه اونور امضا میکنه براشون. فوق العاده کار زیبایی کردن و تقریبا 20 تا از این سالن های اینجوری اینجاست که نویسنده های مختلف در طول روز میان و اینجا صحبت میکنن. خیلی فضای فوق العاده جالبی داره و این فستیوال ادبی اینجا خیلی فوق العاده جالبه. منوهای در واقع نوشیدنی ها هستش و بسیاری از چیزهایی که میشه اینجا دید و گرفت و فوق العاده کارشون جالب و با کلاس به نظر میرسه. این حتی این شرکت های شراب سازی هم اینجا هستن. این قسمت خیلی از اینا که میان صحبت میکنن برنده های جایزه نوبل هستن و بسیاری از این استادای دانشگاه و اینها هم کسایی هن که در واقع از آمریکا در واقع مدارک بالایی دارن و صحبت میکنن راجع به آموزش ها و کارهای مختلف. حتی یه غرفه اینجا بود برای دانشجوهای هند که بتونن پذیرش بگیرن برای دانشگاه های آمریکا و این خیلی واقعا جالب بود که به راحتی برای دانشجوهای هندی پذیرش آمریکا رو میدن، چیزی که برای ما ایرانی ها واقعا رویاست. ولی اینجا به راحتی یه غرفه اینجا بود و اسلم نویسی میکرد، ثبت نام میکرد برای دانشجوهای هندی و من تازه متوجه شدم که اینی که هندی ها نمیتونن تو گرین کارت در واقع اون لاتاری شرکت کنن جریانش چیه. یعنی من تازه فهم کردم مثلا هندی ها رو آمریکا خیلی مثلا تحویل نمیگیره، در حالی که برعکس این مورده. یعنی هندی ها اصلا نیازی به لاتاری و این داستان ها ندارن به خاطر اینکه به راحتی آمریکا بهشون پذیرش میده برای دانشگاه و اینها. و همینجا یه سخنرانی بود و صحبت میکرد که خیلی از مدیران شرکت های بزرگ آمریکایی مثل آمازون و اوبر و خیلی ها محصولای رد بالاشون در واقع هندی هستن و هندی ها نه تنها در آمریکا، در خیلی از کشورهای دنیا در رده های بالای به ویژه تو بحثای صنعتی و تجاری حرف اول رو میزنن.